فکر کن یه لحظه همه ترس‌ها و محدودیت‌ها کنار رفته، فقط تو هستی و یک مسیر پر از فرصت‌های بکر. این همون لحظه‌ایه که تصمیم میگیری جلو بری، نه فقط برای امروزا بلکه برای ساختن فردایی که همیشه توی رویاهات دیدی. هیچ چیز نمیتونه جلوی تو رو بگیره، هیچ مانعی نمیتونه سد راهت بشه. وقتی باور داری که از پس هر کاری برمیای، اون وقته که باید حرکت کنی، انرژی درونت رو آزاد کنی و به همه نشون بدی که تو ساخته شدی که بدرخشی، الهام بخش باشی و هر سقفی که جلوی راهت هست رو بشکنی. پس من چند ثانیه سکوت میکنم که تو فرصت داشته باشی که تداعی کنی توی ذهنت همه چیزهایی رو که گفتم. این خرقه که من دارم در رهن شراب اولا، و این دفتر بی‌معنی غرق می ناب اولا. حافظ میگه این لباس ساده و بی آلایشی که من پوشیدم نه برای خودش بلکه برای حال و هوای مستی و عشق واقعیه. یعنی من دنبال ظاهر نیستم، دنبال حس زندگی و لذت واقعیم. و این دفتری که پر از نوشته های بی‌معنی به نظر میاد برای من مثل یک عالمه حال و هوای ناب و سرخوشیه. این دفتر غرق لذت و شور زندگیه، حتی اگر دیگران چیزی ازش نفهمن. چون مصلحت اندیشی دور است ز درویشی، هم سینه پر از آتش هم دیده پر آب اولا. میگه چون آدمی که واقعی و درویشه که دنبال مصلحت و حساب کتاب و 2 تا 4 تا که نیستش، که دلش پر از شور و حرارت زندگیه، همزمان هم چشماش پر از حس و حاله و گاهی هم حتی غم و اشک. یعنی هم عاشق هم حسرت داره، هم شعله درون داره، هم لطافت و حساسیت داره. ببین خیلی خودمونی بخوام بگم، میگه ببین درویش واقعی هیچ وقت دنبال این که چی به نفعش نیست و چی به نفعشه نیست، بازیش اینجوری نیست، دنبال مصلحت اندیشی نیست، دلش پر از آتیشه، انگار همیشه یه شور و شوق توی وجودش داره، ولی چشاش هم پر از آب و حس و حاله. یعنی هم عاشق هم یه چیزایی دردش میاره، هم دلش میسوزه هم لطیفه. یه ترکیب عجیب ولی واقعی از همه این احساساته. تا بی سر و پا باشد اوضاع فلک زنده است، در سر هوس ساقی در دست شراب اولا. میگه ببین وقتی اوضاع دنیا اینجوری آشفته و بی سر و ته، یعنی هیچ چیز سر جاش نیست و همه چیزم به هم ریخته است دیگه، هرس زدن و دنبال حساب کتاب دقیق بودن خیلی هم فایده ای نداره، چون دنیا طبق عقل و منطق 2 تا 4 تا که نیستش که. راست میگه. میبینید بعضی موقع نگاه میکنی به شرایط، خب میبینی که مثلا میخوای یک کاری انجام بدی، میری 2 تا 4 تا میکنی، میری با 10 نفر مشورت میکنی، رو کاغذ هم همه چی قشنگه، بعد میای کارو شروع میکنی، حالا اون هدف رو شروع میکنی، میبینی اصلا کوچکترین شباهتی به اون پیشبینی های ذهنیت نداره. نه اینکه بگم اشتباهی ها، ولی میگه خیلی وقتا اصلا 2 تا 4 تا نمیشه، قربونت برم. خیلی وقتا میگه اصلا نشین فکر نکن، یکم ببین احساست چی میگه بهت، دنبال اون باش. در واقع داره یه تذکر بهت میده، میگه بهترین کار اینه که آدم سنگینی قصه ها رو بذاره زمین و یکم سبکتر زندگی کنه، به جای اینکه دائم حرص آینده و ناعدالتی و بدبیاری ها رو بخوره، بهتره دنبال دلخوشی باشه، مثل اینکه هوس ساقی تو سرش باشه، یعنی اشتیاق رفاقت، شادی، سبکبالی و یه جام شراب تو دستش. جام شراب وقتی میگه تو دستش هست، حافظ داره میگه که بابا یعنی به بیخیالی طی کن،
لذت بردن در لحظه. این که من و تو هوشیار باشیم. نگاه، در عین حالی که حافظ داره جام شراب و مثال میزنه، تعبیر من اینه که اتفاقا داره میگه تو لحظه هوشیار باش. آدم رند اونیه که امروز بی باده خوش باشه. آدم رند اونیه که امروز بدون اون جام شراب بلد باشه، بازی زندگی رو یاد گرفته باشه و بدونه که خیلی هم خبری نیست. در واقع چیزی که من دستگیرم میشه برای خودم و خودت اینه: از همچو تو دل داری دل بر نکنم آری، چو تاب کشم باری زان زلف به تاب اولا. میگه از دلبری مثل تو من دل نمی کنم. معلومه که همچین اشتباهی نمی کنم، چون وقتی میتونم بار سختی ها و قصه ها رو بکشم، خب چه بهتر که این بار رو به خاطر زلف پرپیچ و خم تو باشه، نه اون ماجرای سخت زندگی. میگه من که قرار درد بکشم، بذار این درد رو به خاطر رسیدن توی دلبر بکشم دیگه، نه به خاطر این پیچ و خم زندگی. راست میگه. در واقع داره میگه که ببین، من سختی و مشکلات عاشقی رو به جون میخرم چون ارزششو داره. وقتی طرف مقابلم تو باشی، من همه کارم میکنم. بیا بریم تو دل ماجرا، ببینیم که این چند بیتی از لسان غیب حافظ شیرازی چه پیامی برای من و تو داره. چون اینم بگم، من همیشه معتقدم، همیشه گفتم، نمیدونم چند وقت مهمون منی توی این کانال، همیشه گفتم اون ذهن انسان، اون خرد انسان، خب به ذات دنبال کار نیکه، دنبال انجام دادن کارهای پسندیده است. فطرتش پاکه و شرایط زندگی باعث میشه که ما بعضی جاها تصمیمات نادرست بگیریم، بعضی جاها کاری رو اشتباه بدیم که بعدها پشیمون بشی. ببین، نمیگم کار اشتباه، اصلا معتقدم اصلا کار اشتباه نداریم. بعضی موقع من فراز یه روزی یه کاری انجام میدم، 2 سال بعد متوجه میشم که اون تصمیمم اشتباه بوده. پس امروز دنبال نشونه‌ای هستیم برای گرفتن تصمیمات درست. چی مقدس‌تر و پاکتر از صحبت لسان غیب حافظ شیرازی؟ این چیزیه که، این رسالتیه که ما به خاطرش هر روز میایم، این پیامو میشنویم که ببینیم آیا میتونیم از یک گوشه از این پیام وام بگیریم، بذاریم گوشه ذهنمون که بتونیم تو بزنگاه ازش درست استفاده کنیم یا نه. پس الان شیرجه میزنیم با هم، میریم تو دل ماجرا، ببینیم این پیام چه داستانی برای من و تو داره. اینجوری آغازش میکنم که میگه دنیا هیچ وقت روی آرامش و نظم رو بهت نشون نمیده. همیشه یا اوضاع اقتصادی قاطیه، یا حال و هوای روز مردم خوب نیست، یا یه قصه و بدبیاری هست. اگر بخوای بشینی هرس همه اینا رو بخوری، هم عمرت هدر میره، هم اعصابت داغون میشه. یه واقعیتی رو میخوام به شما بگم، این که خیلیا فکر کردن که الان قیمت دلار، سکه، اگر از اون چیزی که هست بیاد پایین تر، اوه چقدر وضعش بد میشه. مثلا اون کسی که خیلی مثلا مال تو دستش هست، به خدا قیمت میاد پایین، فرداش هیچ اتفاقی هم تو زندگیش نمیفته. چه بسا خیلی ها فکر کردن اگه الان قیمت فلانچی بره بالا، چقدر وضعش خوب میشه، این اتفاق میفته. به خدا که هیچ اتفاقی نمیفته. منظور چیه؟ توی بازی 2 تا 4 تا نریم. اگر بخوای نگاه کنی، همیشه مشکلات هست، همیشه چیزی هست که من و تو بخوایم به خاطرش هرس بخوریم و از همه چی مهمتر بخوایم برای خودمون دغدغه و اشتغال فکری و ذهنی درست کنیم. میگه اگه بخوای دنبال این چیزها باشی، همیشه هست، جلو دستت پیدا میکنی چیزهای متفاوت که برای خودت بیایی داستان درست کنی. پس بهتره که یه کمی سبک زندگی کنی. به جای اینکه مدام تو فکر مشکلات باشی، سعی کن از همون چیزهای کوچیک و دم دستی
لذت ببری دیگه. حالا نمیدونم برای تو چی میتونه باشه، خیلی چیزا اصلا نباید مثال بزنیم چون اصلا تعریف ناپذیره. برای یکی قدم زدنه، برای یکی سینما رفتنه، برای یکی چند خط کتاب خوندنه، برای یکی موزیک گوش دادنه، برای یکی ورزش کردنه. چرا؟ چون حافظم داره همینو میگه همون چیزی که مثل شراب و ساقی نماد شادی و بیخیالیه، میگه ول کن از این داستان، یکم بیا بیرون، از یکم نمای دورتر به ماجرا نگاه کن. پس پیام امروز برای تو اینه: حرص دنیا رو نخور، همه چی یه جوری میگذره. یه جای قصه دل بده به عشق و لحظه های خوش. اگه سختی پیش میاد بیخیال نشو، چون عشق ارزششو داره. خوشی رو از همین الان و تو همین شرایط بساز، نذار فردا و فردایی بشه که معلوم نیست اصلا کی میاد و چه شکلیه. همه اینها رو گفتم، ولی یه چیز دیگرم باید بگم، اونم واجبه. اینی که گفتم بیخیال باش، این بیخیالی معنیش این نیست که آدم مسئولیتاشو ول کنه یا از بار همه مسئولیتاش شونه خالی کنه. نه، بیخیالی بیشتر یعنی این که زیادی درگیر قصه و حرص دنیا نشی. زندگی همیشه بالا و پایین داره، پول، کار، رابطه، اوضاع جامعه، هیچ وقت همه چی 100% طبق میل آدم پیش نمیره. اگر بخوایم مدام فکر کنیم چرا اینجوری شد، چرا اوضاع خرابه، چرا من اینجوری بد آوردم، آخرش فقط خودتو خورد کردی. بیخیالی یعنی به چیزایی که دست تو نیست گیر نده. مثلا اوضاع فلک و روزگار دست من و تو نیست، پس حرص زدن بیفایده است. از دلخوشی‌های کوچیک لذت ببر، مثل یک دور همی ساده، یه موسیقی خوب، یه قدم زدن. وقتی قرار سختی بکشی بذار به خاطر عشق باشه، چون عشق با همه دردسرهاش یه نیروی قشنگ بهت میده که بقیه مشکلاتتو قابل تحمل تر میکنه. ذهنتو سبک کن، به جای غرق شدن توی آینده یا گیر کردن توی گذشته بیشتر به لحظه الان فکر کن. خلاصه بیخیالی یه جور سبک زندگیه، نه یعنی بی‌مسئولیتی ها، بلکه یعنی خودتو از بار اضافه نگرانی ها و حرص الکی خلاص کنی. اینجوری هم حال دلت بهتره، هم راه تو زندگی هموارتر. ببین، زندگی همیشه پر از بالا و پایینه. یه روز همه چی رو به راهه، یه روز دیگه انگار همه چی قاطی میشه. اما اصلش اینه که هیچ قصه و هیچ مشکلی موندگار نیست. وقتی اینو بفهمی راحت تر میتونی بی خیال بعضی چیزا بشی و خودت از فشار بی خود آزاد کنی. بی خیالی یعنی تو بدونی دنیا سر جای خودش نمیسته و تو هم قرار نیست همه چی رو کنترل کنی. پس به جای جنگیدن با چیزی که دست تو نیست، انرژی تو بذار برای چیزایی که میتونی بسازی: عشق، دوستی، دلخوشی، یه قدم زدن زیر بارون، یه چای داغ با یه دوست، یا حتی یک لحظه خندیدن بی دلیل میتونه حالتو خوب کنه. زندگی همین چیزای کوچیکه که اگر قدرشو بدونی سنگین ترین روزام سبک برات میگذره. و در خاتمه اینو بگم و برم: هیچ وقت برای شروع دوباره دیر نیست. زندگی پر از فرصت‌ها و حتی یک قدم کوچیکی که امروز برمی‌داری. همین قدم‌های کوچیک میتونه مسیرتو توی دراز مدت عوض کنه. هیچ کس تو رو متوقف نمی‌کنه جز خودت. پس تردید و بذار کنار، با انرژی و انگیزه حرکت کن. هر روز یک شانس جدید برای بهتر شدن، قوی‌تر شدن و رسیدن به بهترین نسخه خودته. و این بود پیام امروز از لسان و غیب. در طی روز هیچ چیز به اندازه خوندن کامنت های شما منو خوشحال نمیکنه و به من انرژی ادامه دادن نمیده. خواهشم اینه که منو از این قضیه محروم نکنید و خواهشم اینه که اگه تا حالا چنل رو ساب نکردی حتما سابسکرایب کن. این موضوع باعث میشه که ما بزرگتر بشیم و من تلاش کنم که با کیفیت بهتری محتوامو ارائه بدم. و همین دیگه، پوینده باشی و پایدار.